چه زن باشی چه مرد، موی خوشحالت و پرپشت برات مهمه چون تو رو جذابتر نشون میده. سلام به همه دوستای تنتنانی، مخصوصا اونایی که دنبال یه راهی برای حفظ زیبایی و سلامت موهاشون هستن. لابد میگین مو به سن، نژاد و تغذیه مربوطه. درسته، ولی یه سری عوامل بیرونی هم هست که به پرپشتی و زیبایی موی شما کمک میکنه. لایکو بکوب که بریم اونا رو بشمریم. نه شامپو نه سرم. برای داشتن یه موی سالم و پرپشت قبل از هر چیزی اول رژیم غذاییمون رو درست کنیم. یعنی ببینیم چی بخوریم یا دقت کنیم اونی که برای رشد و تقویت موهامون لازمه رو میخوریم یا نه. ویتامین ها رو نادیده نگیریم. ویتامین ها مثل سربازایی هستن که هر کدومشون یه جور از مو محافظت میکنن. ویتامین C مساویه با آنتی اکسیدان. اگه میخواین تارهای موتون نشکنه، ترمیم بشه و رطوبتش حفظ بشه، از مصرف انواع سبزیجات و میوه های تازه خصوصا مرکبات غافل نشین. ویتامین دی رو دست کم نگیرین. اگه موهاتون به شدت میریزه، ویتامین دی بدنتون رو حتما چک کنین. اگه میدونستین ویتامین دی چقدر توی رشد مو مؤثره، سریعا خودتون رو به ماهی و میگو و نور مستقیم خورشید میبستین. تحقیقات نشون داده کسایی که دچار ریزش مو میشن، ویتامین دی بدنشون کمتر از اوناییه که موهای سالم و پرپشتی دارن. پس اگه نگران موهای قشنگتون هستین، ویتامین دی رو دست کم نگیرین. با موهای شکنندمون چیکار کنیم؟ علاجش اسیدهای چرب امگا 3 و امگا 6 که هم مو رو براق و سالم نگه میداره و از شکستن فولیکول ها جلوگیری میکنه و هم به رشد مو کمک میکنه. متاسفانه بدن به خودی خود نمیتونه این چربی ها رو تولید کنه، اما تا دلتون بخواد ماهی، کدو حلوایی، گردو و روغن زیتون امگا 3 دارن. غذای مو چیه؟ چی بخوریم که موهای خوبی داشته باشیم؟ پروتئین کافی میخوری؟ اگه نه، پس بدون که موهای ما از کراتین که یه نوع پروتئین ساخته شده، پس اگه پروتئین کافی به موهات نرسه، رشد مو به سرعت متوقف میشه و شروع به ریزش میکنه. پس گوشت، تخم مرغ و انواع مغزها رو نادیده نگیر اگه میخوای موهات جون بگیره. و اما ماساژ. اگه بگم ماساژ پوست سر با روغنهای گیاهی معجزه میکنه، اغراق نکردم. دلیلش هم واضحه. وقتی سر رو ماساژ میدیم، جریان خون رو توی پوست سر افزایش میدیم و فولیکول‌های مو حسابی تقویت میشن. نتیجهش هم واضحه. سرعت رشد مو چندین برابر میشه. تازه ماساژ چربی‌های پوست سر رو هم تحریک میکنه و با حرکت دادنشون به همه نواحی سر هم ریشه و پیاز مو رو تقویت میکنه، هم رطوبت مو رو. پس اگه موی درخشان و بلند و خوشحالت میخواین، ماساژ یادتون نره. قدیمی‌ها میگفتن زود به زود موهاتو کوتاه کن تا سریعتر رشد کنه. این موضوع کاملا صحت داره. کوتاه کردن یا نوگیری مو باعث میشه اکسیژن بیشتری به پوست سر برسه و رشد مو رو سرعت ببخشه. این کار یه حسن دیگه هم داره. کوتاه کردن باعث میشه موهایی که در اثر سشوار، اتو یا حتی گرد و خاک دچار موخوره شدن ترمیم بشن و از خرد شدن مو جلوگیری بشه. کش مو و حوله خشن ممنوع. بیشتر خانم‌ها عادت دارن موهاشون رو محکم دم اسبین می‌بندن یا گوجه‌ای درست میکنن. خیلی خوشگله، ولی به قیمت ریزش موها، چون این مدل بستن مو شدیداً موهای شما رو میکشه و ریشه مو رو سست میکنه. اینه که در دراز مدت باعث ریزش موهاتون میشه. حتی پیچیدن محکم مو توی حوله هم روش خوبی برای خشک کردن مو نیست، چون تارهای مو لابلای الیاف حوله گیر میکنه و مستعد شکستن میشه. اتو، سشوار، رنگ، مفید یا مضر؟ از قدیم گفتن یه چیزی بده تا یه چیزی بگیری. متاسفانه وسایلی که موقتاً باعث زیبایی و خوشحالت شدن مو میشن، در دراز مدت آفت مو میشن. گرچه نمیشه سشوار، اتو، بابلیس و وسایلی از این قبیل رو کاملا از میز آرایشی یه خانم زیبا حذف کرد، اما میشه استفاده از اونا رو به حداقل رسون، چون حرارت دشمن سلامتی موه. اونا رو ضعیف، شکن
شکننده و خشک میکنه. همین کار و رنگ‌ها و مواد شیمیایی هم با مو انجام میدن چون حاوی آمونیاک هستند. تقویت گاه به گاه مو با مواد طبیعی تاثیرات بد رنگ‌ها رو تا حدی کم رنگ میکنه. موهامون رو درست بشوریم. شاید خنده‌دار باشه ولی راستش هنوز خیلیامون روش درست شستن مو رو با اینکه خیلی ساده است نمیدونیم. میخواین مرور کنیم؟ اول اینکه هرگز نباید ساقه مو رو شامپو کرد. فقط پوست سر رو. اونم نه بیش از 2 بار در هفته. چون شستن زیاد سر چربی طبیعی مو رو که برای نرمی و مقاومت مو لازمه از بین میبره. نکته بعدی اینه که شستن مو با آب داغ حداقل آسیبی که به مو میزنه اینه که موها رو خشک و شکننده میکنه. پس آب ولرم گزینه بهتریه. حتی اگه بشه مو رو با آب سرد آبکشی کرد عالیه، چون این کار به سلامت و حفظ و رطوبت مو و درخشش اون کمک بزرگی میکنه. علاوه بر این آب سرد با بستن فولیکول ها مانع از ریزش مو میشه. روبالشی ابریشمی چی میگه این وسط؟ اگه بگم روبالشی باید از جنس ابریشم باشه چی میگین؟ لابد میپرسین چرا؟ جوابش اینه: یکی از چیزهایی که مو رو داغون میکنه استحکاکه که به راحتی باعث شکسته شدن تارهای مو میشه. روبالشی ابریشمی این استحکاک رو از بین میبره. البته میشه یه کار دیگه هم کرد. میتونیم موقع خواب از یک شب کلاه ابریشمی برای پوشوندن موهامون استفاده کنیم. تمام. آب بخوریم. راحت تر از این؟ بله، آب. و به همین سادگی موهامون رو آبرسانی کنیم. البته اگه میخوایم موهامون رو از شکنندگی و خشکی نجات بدیم و به سرعت رشدش کمک بیشتری کنیم، چون مو برای حفظ رطوبتش به بدن ما متکیه. نمیدونستین؟ حالا دیگه میدونین. استرس بلای جان مو. امان از استرس که حتی به مو هم رحم نمیکنه. موهای کم پشت، کدر و ضعیف یکی دیگه از اثرات ناخوشایند استرسه که با کنترل استرس میشه از این عوارض جلوگیری کرد. اول بیماری رو درمان کن. علاوه بر همه چیزهایی که گفتیم یه سری بیماری ها هم هستن که اگه درمان نشن تأثیر مستقیمی روی مو میذارن، از جمله اختلالات تیروئید، مشکلات هورمونی و عفونت‌های شدید که اگه بخوایم موهای سالمی داشته باشیم اول باید اونا رو رفع کنیم و بعد بریم سراغ بقیه راه حل ها. دوستان، این مطالب فقط جنبه اطلاع رسانی دارن. تأکید میکنم گرچه همه اونچه که شنیدین و دیدین نتیجه یک سری تحقیقاته، اما به هیچ وجه توصیه پزشکی تخصصی تلقی نمیشن. پس برای تشخیص و درمان بیماری ها نباید اونا رو جایگزین مراجعه به پزشک دونست. از اینکه کانال تنتنانی رو برای دیدن انتخاب کردین از همه شما مهربونا سپاسگزارم. دوستان، اگه اولین بار با ما همراه شدین لطفاً با سابسکرایب کردن کانال همراه همیشگی ما بشین و اگه برنامه رو پسندیدین لایک یادتون نره. خوشحالم میکنید اگه پیشنهادی دارین یا مایلین راجع به موضوع خاصی بشنوین توی کامنت برامون بنویسین. دوستتون دارم.